در ره منزل لیلی که خطرهاست، در آن شرط اول قدم آن است که عاشق باشی. خیلی دقت کردم که نریزه، که بعد من دعوت نکنم بگم چرا اونجا رو خیس کردی. و من فقط تعجب میکنم چی شد که تو به فکر افتادی به من یه چایی بدی. دیدم مشغولی و شما. حالا میدونی درست دارم چی میخونم؟ داوود، نگاه هنرمندان به دستور انحلال خانه سینما. دستور انحلال ندادن هنوز. داوود رشیدی داریوش من از همه با مزه ترم علیرضا خمسه گفته. خیلی با نمک گفته. خب خیلی ممنون داوود جان از چایی. نوش جان. داوود رشیدی الان در آستانه 80 سالگی با موی سپید و پشت خمیده، اما هنوز مصمم، امیدوار، خوشبین و فعال. Tombe la neige et mon cœur s'habille de noir. Ce soyeux cortège, tout en larmes blanches, l'oiseau sur la branche pleure le sortilège. داوود جان، قراره که در 30مین جشنواره فیلم فجر بزرگداشت تو برگزار بشه. نمیدونم چرا انقدر دیر، ولی به هر حال خدا رو شکر. من داوود رشیدی رو چند جور دیدم. داوود رشیدی مدیر دیدم، داوود رشیدی بازیگر تئاتر و کارگردان تئاتر دیدم، داوود بازیگر سریال و تلویزیون دیدم و داوود فعال در امور صنف خودش دیدم. هیچ وقت هیجان زده نشد، زود تحت تاثیر جو و فضا قرار نگرفت، زود قضاوت نکرد، هر کاری کرد واقعا در کمال متانت و با فکر انجام داد. چگونه میشه هم سینما کار کرده، هم درگیر هنر بود، هم این سقف و این خانواده رو حفظ کرد و حرمتش رو نگه داشت؟ خیلی سخت نیست، میدونی آدم جزو زندگیشه دیگه. باید انتخاب بکنه یا مثلا از خونه بری بیرون. توجه به حاشیه‌های جذابی که وجود داره، حفظش خیلی کار دشواریه. باید آدم انتخاب بکنه دیگه. تا با خانواده بودنم خیلی جذابه. شاید اگه 10 بار دیگه هم بخوام انتخاب بکنم، داوود رشیدی رو انتخاب بکنم، بدون اینکه بخوام بگم که اون بهترین شوهر بوده، ولی به جرأت میگم که اون بهترین پدر بوده، هم برای فرهاد، هم برای لیلی، و بهترین پدر بزرگ برای سینا. همیشه مهمترین آدم زندگیم بوده. همیشه سینا به من میگه منو بیشتر دوست داری یا بابی رو؟ میگم خب ببخشید سینا جون، بابی رو. شب از ره گذری می گذری در سفری، بی خبر از غافل در گوشه صحراها، در دل این دشت سیاه جان تو ای مانده بره، گم شده در پیچ و خم شوق و تمناها. نکنی گر هوسی
ملکوتی نفسی، تو که مرغ فلکی منشین در قفسی. آرتیست و هنرمند دوست داشتنی و محبوب ایران زمین، داوود رشیدی عزیز، خیلی عزیز، پاینده باشی و سایت بر سر ما همیشگی و ماندگار.